وقتی احمد ظاهر میخوانه که گویی تمام غمهای جهان در لحظه شیرین خلاصه می شود. او از عشقی می خواند، عشقی که هم زخم است و هم مرهم، عشقی که دل را می سوزاند اما زندگی می بخشد. در صدایش داستان هزاران دل نهفته است، دلهایی که در پیچ و خم عشق گم شدند و در هر واژه جادویی است که روح را می رباید. عاشق شده ای دل یعنی پذیرفتن طوفان، یعنی بوسه زدن بر لبان تقدیر و غرق شدن در دریای بیکران احساس.